امشب در 24 خروج محمد رسولوف از ایران بعد از فشارهای امنیتی، یک هفته بعد از حکم 8 سال زندان. او با انتشار کلیپی از خروج زمینیش از مرز از همه کسانی که برای این کار به او کمک کردند تشکر کرده. نامه سرگشاده حسن روحانی درباره دلایل رد صلاحیتش در انتخابات خبرگان. روحانی میگه در ایران رئیس جمهور حتی به عنوان یک شهروند عادی از حق آزادی بیان برخوردار نیست. پیشتازی دونالد ترامپ از جو بایدن در 5 ایالت کلیدی آمریکا. ترامپ در پایان دادگاه امروز گفته نتایج نظرسنجی‌های تازه حاکی از اتفاق بزرگی. و معرفی نسخه جدیدی از چت جی پی تی با امکان تعامل گفتاری و تصویری با کاربر. شتاب سرسام‌آور توسعه هوش مصنوعی و رقابت شدید غول‌های فناوری برای تسخیر بازار. از استودیوی ایران اینترنشنال در واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. محمد رسولوف، کارگردان سرشناس سینما ایران، در پی فشارهای امنیتی و حکم 8 سال زندان به صورت قاچاقی از مرز زمینی از ایران مخفیانه خارج شده. او با انتشار این ویدیو در اینستاگرامش نوشته 7 سال پیش برای چندمین بار پاسپورتش رو گرفتن و گفتن حق داشتن گذرنامه نداره. آقای رسولوف گفته دوستان، آشنایان و افرادی به او کمک کردند تا از ایران خارج بشه. هفته پیش بابک پاکنیا، وکیل آقای رسولوف، خبر داده بود شعبه 29 دادگاه انقلاب این کارگردان برجسته رو به 8 سال زندان محکوم کرد. آقای پاکنیا به روزنامه شرق گفته یکی از موارد اضافه شده به پرونده آقای رسولوف مربوط به فیلم مستندیه که او برای بکتاش و آفرین ساخته و مقامات میگن این فیلم باعث بدنامی مسئولان زندان شده. بهمن قبادی، فیلمساز شناخته شده ایرانی از برلین با مسای قبادی، پیش از هر چیز چه حسی داشتید وقتی شنیدید که رسولوف هم از ایران خارج شده؟ خیلی با درود به شما و همکارانتون و مردم شریف ایران. خیلی غمگین شدم. به هر حال رسولوف عزیز فیلمساز خیلی خوبه، ما درجه یک که کار کرده، با شجاعت وایساده، زندگی خودش و خانواده‌اش رو در خطر گذاشته تا بتونه حرفی که میخواد بزنه رو بزنه. هنرمند درباری هیچ وقت نبوده نشد و غمگینم از این لحاظ که برای فیلمسازایی مثل آقای رسولوف، امثال آقای نادری، آقای بیضایی، خیلی دیگه که الان اسمان نمیاد تو ذهن من، ما لوکیشنمون، کشورمون رو از دست میدیم. فیلمساز براش مهمه کشورشو داشته باشه، زبانشو داشته باشه، بازیگراشو داشته باشه تا بتونه فیلم خوب بسازه. تنها نگرانی اینه که قطعا شرایط برای رسولوف سخت‌تر خواهد شد و اینکه باید نگرانم باشی. حالا خیلی فکر میکنن که کسایی امثال ما که بیرون هستیم در امنیت هستیم. واقعا این امنیت نیست برای بچه‌ها. من همیشه میگم ایرانی‌ها تو 2 تا زندان قرار گرفتن، یه زندان داخلی که داخل ایرانه، یه زندان خارجی. زندان خارجی برای من خیلی سخت‌تر بود چون نه زبان نه هموطنی رو می‌بینی، با کسی هم صحبت باشی، بتونی فیلمات رو بسازی. شرایط خیلی سخت‌تره، یعنی اعتراف می‌کنم سال‌هاست در می‌زدم که بتونم فیلم بسازم. به این راحتی نیست و من آدمامو ندارم، بازیگرامو دیگه ندارم، نمیتونم برگردم ایران، نمیتونم برگردم کردستان فیلم به زبان کردی بسازم که یکی از زبان‌های اصیل ایران هست و باید فیلم در مورد ساخته بشه، همچنان که همه اقوام ایرانی باید فیلم بسازن. دچار بازی شدیم که رژیم ایران خیلی خواسته، خیلی به شکل کثیف زیرکانه آمدانه اعدام میکنه تو تمام عرصه‌ها، فقط هنری و فرهنگی نیست، سیاسی، اقتصادی، زندان میکنه، اعدام میکنه، بیرون میکنه. ما بیرون نرفتیم. منو چندین بار زنگ زدن فیلم لاک پشتا پرواز میکنن ساخته بودن، فیلم ضد جنگ ضد امریکایی تمام عیار. بعد تو فرودگاه همیشه منو میگرفتن، رفتم دیوار سنگی، آقا دیگه نظر ما به تو زنگ بزنیم، همین راه رو میای، هم خودت اذیت میکنی هم ما رو اذیت میکنی، چند میدون تو برده برو بیرون. به همین راحتی و 9 روز تو زندان همدان منو نگه داشتن. یه جور مثلا دنبال عکاسی گرفتن، مثلا میرفتی دوش میگرفتی تو زندان، یه سری عکس اینا میگفتن که منو مستقیم تهدید کردن که هر بزنی ما این تصاویر رو از شما داریم. این جمهوری اسلامیه.
و دو تا چیز فکر کردم. رفتن امثال رسولوف عزیز میتونه امیدی به نسل جدید بده، به بچه‌های هنرمند بشه که کوتاه نیاید، میشه ادامه داد. دو، این که نگران این هستم که بچه‌ها از ایران بیان بیرون. میخوام بگم که باید واقعا نشست در ایران و موند و جنگی و مبارزه کرد، هر طور که هست و مشکلاتی هست. مشکلات رو میشه در مورد صحبت کرد. فرداد عزیز که الان جنگ رو جمهوری اسلامی میبینم که توی اینترنت، توی اینستاگرام یک گزینه هست، یک دایره است به عنوان کامنت گذاشتن. من فکر می‌کنم یک میدون کوچیک برای ما درست کرده که جنگامون و خشمامون رو تو میدون میاریم، به هم دیگه میپریم. صرف اینکه کرد باشی یا بلوچ باشی به تو انگ جدایی طلب میزنن و نمیدونن اصیل‌ترین ایرانی‌ها همین قوم هستن. این جنگ‌های فرسایشی رو گذاشته جمهوری اسلامی و ما باید از این بکشیم کنار. رسانه ها باید از این داستان بکشن کنار. تمام خبرهایی که الان ما میشنویم همش ما رو دارن خشمگین میکنن، عصبانی میکنن. یه مثال میخوام بزنم. تهران بودم، تلویزیون رو روشن می‌کردم، موقع اینقدر اینستاگرام و اینا نبود، کانال 1 2 3 4 5 همش آخونده حرف می‌زدن. با یک کفش زدم مانیتور تلویزیون رو شکوندم، افتادم رو مبل، رو قالی افتادم. بعد دیدم من درون خونم انقلاب کردن، رفتم بیرون دیدم نمیتونم راه برم، پاهام توان راه رفتن نداشت. جمهوری اسلامی آمدانه یک سری کثیف، آدم کش، فاسد مثل وزیر ارشاد اسلامی رو میاره، ماها رو عصبانی میکنن. توی اخبارهای مزخرفی که میگن یه جماعت مشت آخوند آدم کش هم آوردن و ما رو خشمگین میکنن و جنگ هامون رو ما گذاشتیم تو کامنت ها. میخوام بگم به بچه ها به خصوص دهه 80 همیشه میگفتیم باید امیدوار بود، امید رو نگه داریم، ولی آره ما 45 سال امید رو نگه داشتیم، ولی سخت دیگه. من یه روز بشم 60 سال 70 ساله تازه عضو میخوام فرداد جان توی 70 سالگی تازه امیدوار باشم بتونم کار کنم. امید هم برای خودش تاریخ مصرف داره. زمان رو باید نگه داشت، باید مشتای محکمی زد تا ایران رو بشه برگردون با آدم‌های صادق ایرانی‌های صادق که بیش از 90% تو ایران منتظرن تا شرایط بهتری براشون فراهم بشه. ببخشید من حرافی کردم چون غمگین بودم بابت این خبر. نه خواهش می‌کنم. بودم که اذیت نشه محمد رسولوف عزیز که بمونه توی آزارش بدن. آقای قبادی، اتفاقا به وزیر ارشاد اشاره کردید. آقای اسماعیلی سر همین فیلم جدید آقای رسولوف دانه انجیر مقدس معترض بود که فیلم او بدون مجوز ساخته شده و با او برخورد میشه. چقدر نگران هستید در مورد این سینمای بالاخره تا اندازه مستقل ایران که علیرغم همه سانسورها در بسیاری از موارد زیرزمینی بالاخره تو جشنواره‌ها میتونست حضور پیدا بکنه؟ چقدر فکر میکنید که این یک موج جدیدی از سرکوب سینماگران میتونه باشه؟ قطعاً هست و جمهوری اسلامی ایران از این استفاده ابزاریشو میکنه. یه مدت ما با تیتر خبر محمد رسولوف عزیز ما 10 روز سرمون گرم میشه توی رسانه ها، باید فریادمون رو بزنیم در دفاع از رسولوف. یه مدت سرمون گرم شد به نام توماج صالحی، ولی یادمون نره ما میلیون ها توماج صالحی و رسولوف ها و دیگران رو تو ایران داریم. اینا تو لیست انتظارن. من بحثم هنرمندانی نیست، من بحثم کل مردم ایرانه. ما همه منتظریم هر کی یه روز تایتلی میشه و جمهوری اسلامی با این تیترها داره تمام ماها هم سرگرم میکنه تو رسانه. ما درگیر میشیم با یه تایتل خبری و تمام فسادهاشون رو، کثافتکاری‌هاشون رو، کارهای ضد حقوق بشرشون انجام میدن و ما روی غلطکی راه میریم. همیشه میگم ما الان داریم روی خط نازکی داریم میریم جلو. یک دور تکرار کننده و تکرار شونده است. یه مثال کوچیک میزنم. همیشه میگم وقتی که تصادف میکنیم، توی فیلم‌ها دیدیم وقتی که میبرن بیمارستان، تو بیمارستان وقتی یه آدم میمیره اینه. ما الان دوچار این دور باطل شدیم، سال‌هاست درگیر اینیم. فرزاد عزیز، ما اگه قرار زنده بمونیم اینه یک اتفاق، من اسمشو میذارم جریانی به نام ژینا امینی، توماج صالحی. این ضربه باید بزرگ باشه که بتونه ضربه بزنه و این قلب تپنده ایران بتونه ادامه حیات بده. واقعا ایران داره میمیره.
ما نمیتونیم خیلی از هنرمندان داخل ایران هم گیر داد که چرا کار میکنی. داشتم فکر میکردم که اینا نیاز دارن، خانواده دارن، منبع درآمدشون اینه، ولی میشه رسول‌های بیشتری رو درست کرد، جعفر پناهی‌های بیشتر. الان سینمای زیرزمینی ایران داره کارشو میکنه، بچه‌ها به سختی کار میکنن. مشکل اولیه نداشتن سرمایه است. مشکل دو این مشکلی نیست، جسورن بچه‌ها. ما اصلا درس جسارت از این بچه‌ها به خصوص دهه 80 داریم یاد میگیریم. آقای فرداد عزیز، هر وقت کم میارم میرم ویدیوهای سارینا رو نگاه میکنم، باور کن ازش میآموزم. مگه میشه چون این معلم بزرگی رو داشته باشه تو 16 سالگی؟ چه حرفای زیبایی میزنه، به خودت میای. اصلا ما اینو نمیشنویم. دهه 80 میدونم که این امید رو میدونن که یک تاریخ مصرفی داره. این بچه‌ها باید برگردونن سرزمینشون برای خودشون. باهوشتر از ما هستن و دیگرانی به نام اپوزیسیونر. بچه‌ها ایرانی میدونن چیکار دارن میکنن و مطمئنم چون این خبرهایی مثل توماچ سال سامان سولوف فیلمساز، یکی از فیلمسازهای درخشان ما، این خبرها فقط به ما یه تلنگر میزنه که ادامه بدیم. میشه ادامه داد، میشه مشتای محکم‌تری زد به دیوار. آخرین جمله فرداد عزیز، معذرت میخوام، بحثم همیشه از این رسانه تو استفاده میکنم، به بچهای دهه 80 بگم یه دیوار فرسوده کثیفی هست، سیاهی هست به نام جمهوری اسلامی. شاید نتونیم سریع ویرانش کنیم، ولی اگه همه دستا کنار باشه ویران شده است. اگه نمیشه با یه مشت، با یه سنگ به دیوار زد. اون تک و توک طبقه‌ای که اون بالا هستن نذاریم خاک به چششون بیاد. اونا از اون تک سنگ ها میترسن. منو یه بار در اربیل گیر آوردن های فرداد، استاندار کردستان بود. گفت من میخوام یه دفعه حرف بزنم. گفت هر کاری دوست داری بکن، ولی توی اینترنت بر علیه ما ننویسید. رسانه به خاطر میگم از این میدون بیاین بیرون، به تمام زبانهایی که بلدید. بچه‌ها ویدیو باید بدید بیرون، صدا بدید بیرون که صدای بیرون از بیرون شنیده بشه. محمد رسولوف رو باید استفاده بکنیم از این خبر که جهانی ترش بکنیم. توماج صالحی رو، همه بچهای دربند رو، ما اینو باید این اتفاقو به کمک لیدرهای دهه 80 به وجود بیاریم. ممنونم از شما بهمن قبادی، کارگردان شناخته شده ایرانی از برلین. شما خیلی ممنون از شما. حسن روحانی رئیس جمهوری پیشین ایران در نامه‌ای دلایل شورای نگهبان برای رد صلاحیتش در انتخابات مجلس خبرگان رو کیفرخواستی علیه نهاد ریاست جمهوری خونده. آقای روحانی نوشته این اقدام ثابت کرده رئیس جمهوری در ایران حتی در حد یک شهروند هم از حق آزادی بیان برخوردار نیست. آقای روحانی در این نامه که خطاب به مردم ایران نوشته گفته آنچه در نامه دبیر شورای نگهبان به عنوان ادله عدم احراز صلاحیت آمده نه تنها جرم و حتی تخلف نیست، بلکه در برخی از موارد مایه افتخار است. آقای روحانی با اشاره به اعضای شورای نگهبان که منسوب علی خامنه‌ای اند گفته این فقیهان چطور صلاحیت این رو دارند که به گفته او برگزیدگان مردم را از حق انتخاب محروم کنند. رئیس جمهوری پیشین ایران گفته شورای نگهبان وجود یک جریان مستقل و منتقد در این مجلس خبرگان رو تحمل نمی‌کنه، چون به گفته او این دوره مهم و سرنوشت ساز و حضور افرادی مثل او برای شورای نگهبان نگران کننده است. محمد جواد اکبری، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از پاریس و جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی با ما هستند. با آقای اکبری شروع می‌کنم. شگفت آور اینطور نیست حتی یک آدم محافظه‌کاری مثل روحانی حرفای این چنینی بزنه؟ وقت شما بخیر. از این جهت که سندی اضافه شده به اسناد رفتار نامشروع حکومت جمهوری اسلامی بسیار مهمه. ببینید ما تقریباً جز رئیس دولت کنونی که حالا چون در کرسی قدرت هست فعلا موافق نظام هست، بعد آینده اونم نمیدونیم، هیچ رئیس دولتی نداریم که پس از کنار رفتنش رفتار این نظام رو نامشروع ندونه و حتی سخنان بسیار بدتر هم بگه. از رئیس دولت که الان در حصر هست تا قبل از او، بعد از او وقتی نگاه میکنیم، رؤسایی که کسی حتی تصور نمیکرد که در نقطه مقابل نظام بایستن، مثل اون رئیس دولتی که نظرش به نظر رهبری نزدیکتر بود، همه اینها وقتی از قدرت کنار میرن به نوعی افشاگر نامشروع بودن
رفتار جمهوری اسلامی میشن، بعضی هم که اصلش رو نامشروع دونستن. بنابراین آنچه که حسن روحانی کرده اضافه کردن سندی به اسناد پیشین و رؤسای دولت پیشین بود. آقای رجبی، آقای روحانی در همین صحبتاش حرف از این میزنه که دوره سرنوشت ساز هست برای مجلس خبرگان. چقدر فکر میکنید که این نشان از این داره که بعضی از چهره‌های حالا با استانداردهای جمهوری اسلامی میانه رو یا متفاوت از جریان اصلی حکومت الان نگران سرنوشت رهبری هستن؟ درود بیکران. قبلش یه نکته بگم آقای فرداد، یه ایرادی که به روحانی، احمدی نژاد، خاتمی اینها وارده و مردم سوال میکنن اینه که خب چرا وقتی که شما در قدرت بودید این رو نمیگفتید؟ چرا مثلا اون موقع به رد صلاحیت ها اشاره نمیکردید؟ یک جایش اشاره میکنه مثلا منی که مسئول بودم، رئیس جمهور بودم، اینجوری صدای من به جای نمیرسه و خاطر نقد با هم بعد برخورد میشه با مردمی که مثلا میآیند و ضابطین میان مثلا برای اونا پرونده سازی میکنن چه میشه؟ این ایراد کلا به همه اینا وارده. اما این نکته هم دقت داشته باشیم، این نامه حسن روحانی یعنی که اون میخواد بگه من بازی رو به این شکل ترک نمیکنم. به نظرم یک مرحله جدیدی از زندگی حسن روحانی از الان شروع میشه. اما همه این موضوع همون بازی رهبریه. تو خود نامه هم اشاره میکنه، میگه که از اونجایی که این دوره بسیار مهمه و میخوان تأثیر بذارن توی انتخاب رهبری و نمیخوان مثلا کسانی که مورد او میگوید که مورد انتخاب مردم وارد بشه، یعنی همه موضوع انتخاب رهبری آینده جمهوری اسلامی. حسن روحانی نیم نگاهی خودش هم به موضوع رهبریت داره، برای همین توی این نامه سعی کرده که از قاعده بازی بیرون نزنه، یعنی در چارچوب جمهوری اسلامی بنویسه، موضوع رو باز بکنه. اما چیزی که مشخصه اتفاقاتی داره در پشت پرده میفته در موضوع رهبری که ما توی یعنی برای انتخاب رهبر مشخص کردن که ما نمودش رو توی حرفها برخوردهای خیلی ها میبینیم. یکیش حسن روحانیه، حرفهایی رو که جای گفته میشه، حتی دعوای اصولگراها هم رسیده به جایی که میگویند که مثلا این موضوع رهبری ربط داره. اما از الان شاید حالا واقعا حال علی خامنه‌ای جوریه که مثلا شاید پشت پرده دارن چیزهایی رو انجام میدن یا یک جایی اشاره میکنه حسن روحانی. به نظرم این اشاره به قول معروف شاید یک حرف عادی نیست. میگوید اگر این جایگاه ریاست جمهوری بماند و این مقام بماند، یعنی که این داره نشون میده که در پشت پرده جمهوری اسلامی داره بحث‌های شکل میگیره برای حتی تغییر ساختار رهبری، که این به حرف‌های حسن روحانی داره نشون میده که اون میخواهد بگوید که میخواهد هنوز در کورس بمونه، تو بازی بمونه و یک کنش جدیدی رو آغاز بکنه. آقای اکبری، میبینید همچین اتفاق رو در جمهوری اسلامی که با مرگ علی خامنه‌ای یک تغییر اساسی در سیستم پیش بیاد؟ موضوع پیچیده‌ایه. از یک طرف اگر رهبری بمیره و کسی فرض کنید مدعی باشه، جریانی مدعی باشه که میخواد قدرت رو به دست بگیره که شرایط کشور رو عوض بکنه، مثلا ببره به سمت اصلاح و تغییر، خب این یک سازمان و سامانی میخواد اولا و اعتمادی بین جامعه میخواد ثانیاً. کی هست که الان اون سازمان و سامان رو داشته باشه و اعتماد جامعه رو هم داشته باشه؟ اگر هم نه، فرض کنید فرزند علی خامنه‌ای بیاد یا کسی مثل او بیاد، قاعدتا یک آدم تازه نفس و دوان میاد. بشار اسد به جای حافظ اسد آمد نشست، پزشک خارج درس خونده بود، گفتن او الان تغییرات ایجاد می‌کنه. تهش دیدیم چی شد. یک مستبد و دیکتاتور جوان تازه نفس ممکنه بیاد. برای همین من از این جهت خیلی صحنه برام روشن نیست. نکته دیگه‌ای که اینجا مهمه، چون عرض کردم که اعتمادی وجود نداره اگرم کسی مدعی باشه بخواد چون این کاری بکنه، همین حسن روحانی در این نامش نوشته که در عرصه کلان، میگم حرفای حسن روحانی سند میشه برای تاریخ در نامشروع بودن رفتار جمهوری اسلامی و در جهاتی نامشروع بودن خود نظام. اما به لحاظ شخص خودش چه اهمیتی داره این نامه وقتی که او به صراحت مینویسه؟ ببینید یه بخشی از نامه هست که میگه که
شورای نگهبان با کدام حق قانونی و شرعی انتخابات رو 2 مرحله کرده. یعنی چی؟ یعنی رفتار شورای نگهبان هم غیر قانونی هم غیر شرعی. بسیار خوب. ولی شورای نگهبان که قسم نخورده. اون کسی که قسم خورده از حقوق ملت پاسداری کنه رئیس جمهوره. زمانی که شما رئیس جمهور بودید خب شورای نگهبان همین کارا رو میکرد. شما چرا بر اساس قسمت عمل نکردی و وقتی شورای نگهبان به تصریح خودت رفتار غیر قانونی و غیر شرعی کرده دوباره انتخابات رو برگزار کردی؟ با این رفتارها باعث شده که اعتماد عمومی به اینا از دست رفته و معتقدن اینا زمانی که در قدرت هستن از امکاناتشون، نه امکانات شرعیشون نه امکانات قانونیشون، هیچی استفاده نمیکنن. برای همین از قدرت میرن کنار، نامه‌ای می‌نویسن که این نامه نشون میده نظام نامشروعه. چون وقتی جلوی رأی مردم رو بگیری نظام میشه نامشروع دیگه. خب ولی شما به زمانی که خودت رئیس دولت بودی هیچ کاری برای این ماجرا نکردی و از قدرت استفاده نکردی. اعتمادی بهت دیگه وجود نداره که بخواد کاری. ممنونم از هر دوی شما. محمد جواد اکبرین، روزنامه‌نگار از پاریس، و جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی. نتایج یک نظرسنجی جدید نشون میده که دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا در رقابت‌های فرضی انتخابات سراسری 2024 از جو بایدن در 5 ایالت از 6 ایالت مهم موسوم به میدان نبرد پیشی گرفته. نظرسنجی روزنامه نیویورک تایمز و مراکز نظرسنجی فیلادلفیا انکوایرر و کالج سینا نشون میده که ترامپ در ایالت‌های آریزونا، پنسیلوانیا، ویسکانسین، نوادا و جورجیا عملکرد بهتری نسبت به رقیب دموکراتش کسب کرده. نتایج این نظرسنجی جدید که 4097 رای دهنده از این 5 ایالت در آن شرکت کردند نشون میده وضعیت ترامپ میان قشر جوان و رای دهندگان رنگین پوست نسبت به سال 2020 بهتر شده، در حالی که مایکل کوهن وکیل و حامی سابق دونالد ترامپ ساعتی پیش در دادگاه علیه رئیس جمهوری سابق آمریکا در جایگاه شاهد حضور پیدا کرد. ترامپ گفت از اینکه حداقل اجازه داده شده نظرسنجی تایمز منتشر بشه خرسنده. به نظر میرسه اتفاق بزرگ امروز تایمزه. مطمئنم که تایمز هیجان زده است. من بهشون احترام میذارم که حداقل اجازه میدن این نظرسنجی منتشر بشه و اینجا این ترامپه که در هر ایالت نوسانی با آرای زیاد داره رهبری میکنه. این محاکمه تقلبیه، فریبکارانه است. این یک رسوایی برای نیویورکه، این یک رسوایی برای کشوره. من باید به جای نشستن تو دادگاه تو کل روز کمپین کنم. این دخالت در انتخاباته در سطحی که قبلا تو این کشور اتفاق نیفتاده. این کار برای کشورهای جهان سومه، نه برای آمریکا. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه و آرش علایی از کنگره آمریکا با ما هستن. با آرش شروع میکنم. شگفت آوره نه تمام اون ایالت‌های کلیدی که هر رئیس جمهوری در این دوران بهش به شدت احتیاج داره به نظر میرسه که در نظرسنجی‌ها در دست آقای ترامپ هست، به جز ویسکانسین، ولی حتی اون هم فاصله چندانی نداره. ببینید چیزی است که خیلی از دموکرات هم حتی میگفتن قبل از اینکه آقای الوین برگ دادستان ایالتی نیویورک دونالد ترامپ رو بکشوند به این دادگاهی که میگویند برای دسترسی چینی برای تغییر انتخابات، نتیجه انتخابات 2016 هست، میگفتن الان موقع این کار نیست. خیلی از برخی از کارشناسان دموکرات، خیلی از جمهوری خواهان میگفتن این میتواند به نفع ترامپ تمام بشود در بسیاری از نظرسنجی ها. و من بعد از این نظرسنجی که منتشر شد رفتم شروع کردم نظرسنجی های 3 ماه قبل 2 ماه قبل رو خوندم. 3 ماه قبل آقای بایدن مثلا بودن 1-2% از آقای ترامپ جلوتر بود در ماه فوریه. در ماه اپریل شروع شده از آقای ترامپ جلو افتادن در خیلی از این ایالت ها و الان در ماه می هستیم، دقیقاً از زمانی که این دادگاه شروع شده است. شما نگاه کنید هر روز صبح ساعت 9:30 به وقت شرق آمریکا آقای ترامپ در جلوی دوربین‌های تلویزیونی مجانی حاضر می‌شود. هر 4-5 شبکه اصلی آمریکا دارن به صورت مجانی نه تنها حرفایشون رو پخش می‌کنن، بعد پنل میارن تحلیلش می‌کنن. خب همه اینا پابلیسیتی است، مجانی. رئیس جمهوری آمریکا جو بایدن همچین پابلیسیتی ندارد الان در آمریکا که ساعت 9 صبح شما منتظر باشید ایشونو ببینید هر روز. و بعد هم نگاه کنید در یکی ایالت‌هایی که مثل نیویورک و نیوجرسی که ایالت‌هایی بودن که الان مدت هاست در دست دموکرات‌ها. دیروز آقای ترامپ اونجا یک کارزار انتخاباتی در نیوجرسی داشت، در یک هوای تقریبا سرد و بادی بیش از 100,000 نفر آدم در
این کمپین ظاهر شدن، در این کارزار برای آقای ترامپ در نیوجرسی یا در نیویورک ما داریم می‌بینیم ایشون یواش یواش می‌رود. 6 هفته است قرار است به خاطر این دادگاه در نیویورک باشد. پشت سر هم می‌رود از نامزدهای جمهوری‌خواه در مقابل دموکرات‌ها در انتخابات پیش رو در مجلس نمایندگان و سنا حمایت می‌کنند. معلوم نیست اون چه نتیجه‌ای خواهد داشت برای دموکرات‌ها. در مورد یک سری از این ایالت‌ها من داشتم می‌خوندم، مثلا اگر شما نگاه کنید به ایالت جورجیا هم ایالتی بود که دفعه قبل آقای ترامپ رو باخت. بعد اومدن دموکرات‌ها یک دادگاهی گفتن باید برگزار کنن، رفتن سراغ یه سری از افرادی که با دونالد ترامپ کار کرده بودن. داستان‌های بعدیش که یادمون هست خانم دادستان رو دوباره کشیدن و گفتن به دادگاه و گفتن یک سری از این افرادی که آوردن شهود رو درست ازشون نتونسته است اقرار درست بگیرد و دوباره مجبور شدن از اول انجام دادن. الان شما بخونید جورجیا آقای ترامپ نزدیک 10 امتیاز جلو افتاده است و این رو حتی ما دیروز هم دیدیم در برنامه فرید زکریا در CNN. آقای فرید زکریا در مونولوگش به طور کامل به این پرداخت، گفت خیلی ها میگفتن این دادگاه حداقل باید صبر کند تا پس از انتخابات 2024. هیچ عجله‌ای هم براش وجود نداشت. اما الان اگر این دادگاه به پایان برسد، اگر این وضعیت دادگاه کیفری که در نیویورک جریان دارد 6 هفته آقای ترامپ رو بکشونن، به قول خودشون میگوید الان باید در حال کمپین باشد، هر روز باید بیارنش نیویورک و بعد از این 6 هفته به هیچ نتیجه‌ای دموکرات‌ها نرسن که هیچ آقای ترامپ محکوم هم نشود، اون وقت این روی ذهن بسیاری از همین رای دهندگانی که شما اسمشون رو بردید، رنگین پوستان، هیسپانیکا، سیاه پوستان، جوانترها تاثیر خواهد گذاشت. میگن خب ببین رئیس جمهوری آمریکا رو می‌خواستن بیارن به زور محکومش کنند، پس سیاسی بازی پشتش است و این برای بایدن هم به شدت بدتر خواهد شد. سمیرا، همین الان که داریم حرف میزنیم جک سالیوان در کاخ سفید داره توسط خبرنگاران سوال پیچ میشه سر موضوع غزه. میدونیم مصائبی که آقای بایدن باش سر کله داره میزنه الان کم نیست. بحران اقتصادی هست، وضعیت سیاست خارجی هست. اون بخشی از دموکرات‌ها که چپ‌تر هستن ناراضی هستن که چرا به آتش بس کمک نمیکنه آقای بایدن. اون بخشی که طرفدار اسرائیل هستن ناراضی هستن که چرا به اندازه کافی کمک نمیکنه به اسرائیل. و بعد نتایج نظرسنجی‌ها رو داری نگاه میکنی در نوادا، اگر این نظرسنجی یعنی همین امروز اگر انتخابات اتفاق بیفته آقای ترامپ نزدیک به 50% آرا رو میگیره، آقای بایدن نزدیک به 38%. در جورجیا و میشیگان و آریزونا، پنسیلوانیا هم تقریبا وضعیت با یکم بالا پایین همین شکلی هست. تصویر جالبی برای حزب دموکرات و آقای بایدن نیست، اینطور نیست؟ تصویر جالبی برای آقای بایدن شاید بشه گفت که نیست، چون اگر که نگاه بکنیم انتخابات کنگره هم در همون زمان برگزار خواهد شد و بر اساس همون نکاتی که در نظرسنجی نیویورک تایمز و کالج سینا آمده، اونهایی که به شکل سنتی در هر کدوم از این 6 ایالت چرخشی کلیدی به عنوان دموکرات انتخاب می شدند انتخاب خواهند شد، ولی آقای بایدن انتخاب نخواهد شد. یعنی اتفاقی که افتاده این هستش که دموکرات ها، اونهایی که به شکل سنتی افکار و عقاید دموکرات دارند، در این انتخابات به نظر میرسه که به آقای بایدن رأی نخواهند داد. بیشتر بحث های شخصی هست. آقای ترامپ رو مردم چگونه می‌بینند، حالا اینها رو اشاره خواهم کرد بر اساس تحلیل هایی که از این نظرسنجی شده. ولی اگر نگاه بکنیم که دموکرات که به کنگره راه پیدا خواهند کرد، در اونجا عجایبی اتفاق نمیفته، یعنی غافلگیری هایی وجود نداره. اما در رابطه با شخص رئیس جمهور و مشخصاً آقای بایدن داریم میبینیم که خب سورپرایز غافلگیری هایی رو ما در این نظرسنجی داریم میبینیم. از این 6 تا ایالت 5 تا آقای ترامپ پیشتاز هست و در نوادا با 12% اختلاف، یعنی اون یه دونه‌ای که آقای بایدن پیشتازه در ویسکانسن تنها 2% جلوتره. این آماری که ما الان داریم میگیم 5-1، اینها مربوط است به رای دهندگانی که ثبت نام کردن، یعنی افراد رجیستر شده که در هر انتخابات ایالات متحده میدونه که این آدم ها میرن رای میدن. افراد دیگری هم هستند، کسانی که ممکنه رای بدند و ممکنه رای ندند. در بین اونها هم باز آقای ترامپ پیشتاز هست. از بین همه مسائلی که اشاره کردی، بحث غزه هست، سیاست‌گذاری‌های دولت بایدن در امور خارجی، کمک‌های مالی به اوکراین،
کمک‌های مالی به اسرائیل و همه اینها به نظر میرسه اون چیزی که امسال از همه چون مهمتر خواهد بود بحث هزینه‌ها و مخارج روزانه مردم هست. اگر گزارش‌ها رو نگاه بکنی، حالا در روزنامه‌های مختلف با افراد مختلفی که صحبت کردن، با یه پرستار صحبت کردن، با یه تعمیرکار صحبت کردن، می‌بینی که همه دارن راجع به مخارج بسیار بالای زندگی صحبت می‌کنن. اینکه سوخت زیاد شده، هزینه خاربار زیاد شده، مالیات بیشتری دارن میدن و همه اینها رو از چشم بایدن می‌بینند. حالا بایدن به رغم اینکه راجع به اقتصاد خودش بسیار مطمئنه، معتقد کارآفرینی کرده، اما در زندگی روزمره مردم اینها هیچ کدوم محسوس نیست و اون چیزی که از این نظرسنجی برمیاد، نکته بسیار مهم نظرسنجی هست، جوانان بین 18 تا 29 ساله، لاتینو تبارها و سیاه‌پوستان، اینها دارن اقبال بیشتری با آقای ترامپ نشون میدن و یکی از دلایلش هم اینه که تغییر میخوان، یک تغییر عمده بزرگ در ایالات متحده و در ساختار سیاسی و اقتصادی ایالات متحده میخوان. نکته‌ای که وجود داره اینه که پیشتر به شکل سنتی اونی که در آمریکا دنبال تغییر بود میرفت دنبال دموکرات‌ها، دنبال تغییر در ساختار و در سیستم، ولی الان به خاطر وجود آقای ترامپ و اون ویژگی‌های فردی که داره، اینه که یک نامزد نرمال جمهوری خواه نیست و نمایندگی نمیکنه اون بخش استاندارد سنتی رو، به نظر میرسه که افراد بیشتر دارن به آقای ترامپ اقبال نشون میدن. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگار ما در وزارت خارجه اینجا در واشنگتن دی سی و در سوی دیگر شهر آرش علایی در کنگره آمریکا. از جک سالیوان بهتون گفتم، مشاور امنیت ملی کاخ سفید، تصاویر زنده رو همین الان داریم از صحبت‌های او که داره به بیشتر پرسش‌های مربوط به غزه پاسخ میده. آقای سالیوان همین لحظاتی پیش گفت اسرائیل در شرایط بسیار غیر معمول و بی‌سابقه‌ای در نبرد با حماس قرار داره، چون حماس از بیمارستان‌ها و مدارس و دیگر امکانات غیر نظامی برای مقاصد نظامی استفاده میکنه. اما به گفته مشاور امنیت ملی کاخ سفید جک سالیوان، این مسئولیت اسرائیل رو کم نمی‌کنه. با این حال او گفته که رئیس جمهوری آمریکا جو بایدن اعتقاد نداره که آنچه که در غزه داره اتفاق میفته نسل کشیه. خب برگردیم به نظرسنجی پیشتازی ترامپ از بایدن که نیویورک تایمز و چند مؤسسه دیگر اینجا در آمریکا انجام دادن و نشون میده در بسیار از ایالت‌های کلیدی مانند جورجیا، نوادا، میشیگان، ویسکانسین آقای ترامپ یا جلو هست یا بسیار نزدیک هست به آقای بایدن. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ماست. آقای آرامش، همین الان اگر انتخابات برگزار بشه به نظر میرسه که آقای بایدن شکست خواهد خورد. چطور میبینن دموکرات‌ها این وضعیت رو؟ مقایسه میکنید با دوره‌های دیگه انتخابات ریاست جمهوری و در این مقطع، خب انتخابات هفته اول نوامبر، الان ما در اواسط می هستیم، ماه جون، جولای، آگوست، سپتامبر و اکتبر مونده، یعنی 5 ماه و نیم مونده. میبینیم آقای بایدن عقبه، یعنی نسبت به اون سابقه تاریخی رؤسای جمهور در همین موقعی که اگه خواستن انتخابات رو ببرن باید در نظرسنجی ها کجا میستنشون عقبه. این نکته اول. نکته دوم، برخلاف اینکه اقتصاد بر اساس خیلی اشتغالزایی شده، درآمدها رفته بالا، ولی تورم هم خیلی بالا بوده. یعنی مردم با وجود اینکه از میبینن بازار بورس اوضاعش خوبه، میبینن که عدم بیکاری درصدش خیلی اومده پایین. موقعی که ترامپ داشت میرفت، بله کووید بود، آره، البته خیلیش هم به خاطر سیاست بد او بود، ولی بالاخره بیکاری بیدار میکرد و الان بیکاری خیلی اومده پایین‌تر. ولی مسئله این هستش که تورم الان بالاست و او رو هم از چشم بایدن میبینن. نکته بعدی هم اختلافات درون حزبی است. یعنی میبینیم از یک طیف چپ تندرویی که از لحاظ هم مسائل فرهنگی و هم سیاست خارجه با اغلب خلق الله امریکا نمیخونه. این حقیقت است. یعنی درسته که یه عده‌ای دوست دارن فکر کنن همه افراد مثل اونا فکر میکنن، اما نه، اکثریت مردم ایالات متحده و اکثریت رای دهندگان طرفدار اسرائیل، اکثریت مردم ایالات متحده و رای دهندگان نه راست تندن نه چپ تندن، میفتن توی وسط این هیته سیاسی و خیلی هم مایل نیستن که مسائل فرهنگی چه از طرف جمهوری خواه و اینها سر قضیه سخت جنین، چه از طرف دموکرات و چپ‌های تند سر مسائلی چون مهاجرت غیرقانونی به اونها تحمیل بشه. چرا این حرف زدم؟
اگر بگیم بعد از اقتصاد و مسئله اقتصادی در این انتخابات امسال یکی از مسائل دیگه مهم چه خواهد بود، از لحاظ مسائل فرهنگی دو تا خواهد بود. یکی مسئله سقط جنینه و یکی دیگه هم مسئله مهاجرت. مسئله سقط جنین برنده است برای دموکرات‌ها. چرا؟ چون میگن خب رئیس جمهورهای جمهوری‌خواه امثال ترامپ که 3 نفر از 9 نفر دیوان عالی رو منصوب کرد، آقای بوش که 2 نفر دیگرش رو منصوب کرد، بوش رابرتس و الیتو رو منصوب کرد، آقای ترامپ کاونا، گورسچ و کومی برت رو منصوب کرد و اون یکی این شد 5 تا، ششمیش هم که آقای بوش پدر منصوب کرد اون سال پیشی جمهوری‌خواه دیگه، به آقای ارزم بزرگ شما اسم شما میدونید، بعد من بگید که سیاه‌پوستم هست الان اسمش یادم رفته، تا شما در اصل ایشون رو منصوب کرد به دیوان عالی کشور. و این 6 نفر ارزم به حضور شما که از محافظه‌کارترین هستن و حق داشتن سقط جنین رو در سرتاسر کشور از زنان گرفتن، حالا افتاده دست ایالت‌ها. از اون طرف مسئله مهاجرت هست، مهاجرت غیرقانونی که به نظر میاد دموکرات‌ها با اون چیزی که اکثریت مردم میخوان نمیخونه کاری که دارن میکنن. یعنی بالاخره باید یک تعادلی در مسئله مهاجرت باشه، هرچند که ایالات متحده همیشه باید به اون موازین انسان دوستانش پایبند باشه، ولی مرزهای جنوبی مملکت واقعا بی‌در پیکر شده. یعنی صدای خیلی در اومده من جمله افرادی در خود حزب دموکرات. به نکته آخر، آقای بایدن سنش زیاده، آقای ترامپ هم سنش زیاده، ولی میبینیم که الان اون چیزی که به عنوان ارزم با حضور شما نظر غالب هست این استش که بایدن از لحاظ فیزیکی از لحاظ ذهنی ناتوان هست، نمیتونه کارش انجام بده. من برداشت غلطی رو حساب میکنم ولی بالاخره این برداشت که عامه دارن. و از اون طرف آقای ترامپ هم الان میبینیم که از این پوان مثبتی برخوردار که صبح و شب دارن او رو پوشش خبری میدن. به خاطر همین یکی از این مسائل مهم هم این هستش که در این دادگاهی هم که آقای ترامپ داره، هرچند که حالا از این 96 فقره کیفری که به او بستن و بعضیش هم کاملا عادلانه است، ولی به نظر من اگر اسم ایشون ترامپ نبود در دادگاه نیویورک، در دادگاه ایالتی رو محاکمه نمی‌کردن. مثلا سر قضیه نوشتن چک و حق و سکوت دادن به اون خانمی که بازیکن پرن، اگه اسم اون سوپریم کورت جاستیس سیاه‌پوست یادتون اومد من بگید، چون الان تو ذهنم رو بسیار مشغول کرده. محافظه‌کار می‌فرمایید یا خانمی که جدیداً انتخاب شده می‌فرمایید؟ نه، محافظه‌کار آقای بوش رو که پدر محافظه آقای کلارنس تاماس رو می‌فرمایید. کلارنس تاماس، خیلی ممنون. مثل کلارنس تاماس رو میگم. بله، این 6 نفر سوپریم کورتن که محافظه‌کاران. دقیقاً. اگر مسئله نیویورک رو ارزم بزرگ شما جدا بگیریم، پرونده‌های دیگه داره. یکی کیفری است در ایالت جورجیا که اونم پرونده ایالتی است، یه دونه پرونده فدرال داره که اونم کیفری است در فلوریدا و یکی دیگه هم کیفری داره در واشنگتن دی سی. اونا رو به نظر من از لحاظ حقوقی پرونده‌های سوال میشه واقعا بهشون رسیدگی کرد، ولی این پرونده نیویورکش رو اگه من که دموکراتم و خیلی هم از آقای ترامپ دل خوشی ندارم و اصلا ایشون رو یک کسی ضد ارزش‌های ایالات متحده میدونم و باعث مسخره شدن ایالات متحده می‌بینم و فکر می‌کنم که نه، این همچین کیفر خاصی در نیویورک نباید می‌آوردن. کسی که اسمش ترامپ نبود اینجوری اذیتش نمی‌کردن. خب ببینید طرفدارای ایشون چه فکر می‌کنن و از اون طرف هم ببینید که مردم عامه در به قول معروف خلق الله بی‌طرف چه فکر می‌کنن. در مجموع اوضاع خوبی برای آقای بایدن نیست، اما برای دموکرات‌ها معنی نیست که خوب نیست. چرا؟ چون نگاه می‌کنید در همون نظرسنجی‌ها می‌بینید که برخلاف اغلب اوقات که توی برگه همه یه جوره رای میدن، ممکنه به آقای ترامپ رای بدن، ولی دیدیم که در سنا اکثرا به طرف دموکرات هستن و نماینده مجلس هم همینطور. در اصل اوضاع خوب برای بایدن نیست مگر اینکه به قول معروف مشکل گشا بشود یک معجزه. ممنونم از شما آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ما. همین ساعتی پیش اوپن ای آی از مدل جدیدی از هوش مصنوعیش رونمایی کرد که سرعت قابل توجهی داره و به رایگان در دسترس همه قرار میگیره. سم آلتمن مدیر عامل اوپن ای آی اعلام کرده که این مدل جدید با نام GPT-4o به صورت ذاتی چند حالت است. این یعنی مدل جدید میتونه علاوه بر متن محتواهای صوتی و تصویری رو هم تولید کنه و بفهمه. بر اساس گفته مدیر ارشد فناوری اوپن ای آی، یکی از ویژگی‌های مهم این مدل هوش مصنوعی امکان پاسخ دادن سریع به سوالات و درخواست
درخواست‌های کاربر از طریق صداست. اوپن ای آی گفته این مدل جدید قادر به تشخیص لحن کاربر و ارائه پاسخ متناسب با اونه. با وجود رایگان بودن این مدل، با این حال دارندگان حساب پولی تا 5 برابر محدودیت‌های کمتری نسبت به حساب رایگان دارند. مهدی سارمیفر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از رجاینا با ما. آقای سارمیفر، همین قبل از برنامه دیدم که ویدیوهاش رو اوپن ای آی داشت منتشر می‌کرد و به نظر خیلی شگفت‌آور میاد در مقایسه با بعضی دیگر از رابطه‌های کاربری که الان داریم مثل سیری و نسخه گوگل. خیلی تعامل ارگانیک و انسانگونه‌ای داشت سیستم جدید اوپن ای آی. بله همینطوره. یعنی در حقیقت ما منتظر بودیم با توجه به صحبتایی که در 2-3 روز گذشته انجام شده بود و مدیران این شرکت گفته بودن که قراره یک ماجیک، یک جادو رو رونمایی بکنن. الان چیزی که در حقیقت منتشر شد در تکمیل حرف شما میشه گفتش که یکی از اون گمشده‌های آگمنتد ریالیتی یا واقعیت افزوده بود. یعنی ما همیشه میگیم که باید یک چیزی بین در واقعیت افزوده یک چیزی بین مغز ما و دنیای خارج قرار بگیره که اطلاعات در حقیقت اضافه رو به ما منتقل بکنه و این اطلاعات اضافه ممکن از طریق صدا باشه یا از طریق تصویر باشه و الان این چت جی پی تی او میتونه مکمل این فرایند باشه. یعنی به نوعی در کنار سیری، در دل سیری یا در دل اون در حقیقت دستیارهای صوتی مثل الکسا یا دیگران قرار بگیره. برای همین گفته میشه که حالا اپل داره گفتگوهایی میکنه با اوپن ای آی که از این نرم افزارها استفاده کنه. این رو باید به کنار این بذاری که در همین کنفرانس هم اعلام شد که یکی از ویژگی‌های این محصول اینه که APIش بازه. یعنی چت جی پی تی 4 خب به هر حال پولی بود، ولی چت جی پی تی 4 او یک ویژگی داره و اون اینه که امکان پردازش ها رو به صورت نیتیو فراهم میکنه. این یعنی که پهنای باند کمی رو اشغال میکنه و بیشتر محاسبات در درون خود دستگاه، در درون خود موبایل انجام میشه، به خصوص محاسبات صوتی. چون شما وقتی با دستگاه صحبت میکنید این در حقیقت صدا میره در پردازش میشه، به صورت سوال در میاد، سوال جستجو میشه، جوابش پیدا میشه و بعد جواب دوباره به صورت سوال در میاد و این لیتنسی یا تاخیر خیلی زیادی داره. این مسئله رو برطرف کنه. برخلاف جهت جریان فناوری که این روزها همه چیز در حقیقت اینترنتی میشه، همه محاسبات اینترنتی هست، اینها گفتن که این کارو نیتیو انجام بده در دستگاه و در حقیقت این تکنولوژی چت جی پی تی 4 او این کار رو در داخل خود دستگاه انجام میده و فقط اون قسمت پردازش تصویر هست که روی سرور قرار میگیره. به این ترتیب حالا در این پرزنتیشن ها از گوشی آیفون استفاده شد. کسایی که آزمایش کردن همین ویدیوهایی که شما فرمودید 18 تا ویدیو تا الان توی یوتیوب اوپن ای آی قرار گرفته از این اتفاق توی یک ساعت پیش افتاده و میبینیم که مثلا کاربرها، مدیران این شرکت گوشی رو میگیرن بالا، تصاویری از پشت سرشون نشون میدن، از جلوشون نشون میدن و جایی که قرار دارن به خوبی این هوش مصنوعی اینها رو پردازش میکنه، زمینه رو پردازش میکنه، مارک روی لباس اون کاربر رو میخونه، راجبش کامنت میده، راجب چهره و خیلی ویژگی های مختلفی که در حقیقت داره چت جی پی تی قدرت پردازش خودش رو به این ترتیب نشون میده. در مجموع میشه گفتش که همونطور که فرمودید این رابط باید در حقیقت در اختیار، در کنار بقیه این نوع محصولات قرار بگیره. چت جی پی تی هم همونطوری گفتم APIش رو در اختیار توسعه دهنده ها قرار داده. یعنی توسعه دهنده ها میتونن از این به بعد به جای اینکه با واسطه از این استفاده بکنن، خود چت جی پی تی درون اپلیکیشنشون استفاده بکنن. چون زیاد صحبت میشه که خب حالا کاربردهای این چیه، الان دیگه در اختیار خود در حقیقت توسعه دهنده هاست که با اون نیازهایی که در هر اپلیکیشنی بنا به نیاز کاربرانش استفاده خاص خودش رو از چت جی پی تی بکنه. حالا این وسط من فکر میکنم که قطعاً اپل هم از این فرصت استفاده میکنه با توجه به اینکه بخش زیادی از این محاسبات در این محصول جدید که یک ساعت پیش معرفی شده به صورت نیتیو انجام میشه و سی پی یو که اپل قرار کمتر 30 روز دیگه معرفی بکنه، از لحاظ هوش مصنوعی میشه گفتش که یک گام بزرگ به جلو هست. به نظر میرسه این دو تا محصول در کنار هم بتونن یک انقلابی رو در زمینه کاربرد این نوع ابزارهای صوتی فراهم کنن برای ما. ممنونم. مهدی سارمیفر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از رجاینا کانادا. و ممنون از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید.